أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 با دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 واو دو زبر ون واو دو زیر ون واو دو پیش ون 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 فا دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن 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 سا دو زبر سن سا دو زیر سن سا دو پیش سن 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 ذال دو زبر زن ذال دو زیر زن ذال دو پیش ذن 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 ضا دو زبر ظن ضا دو زیر ظن ضا دو پیش ظن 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 زا دو زبر زن زا دو زیر زن زا دو پیش زن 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 سین دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 صاد دو زبر صن صاد دو زیر صن صاد دو پیش صن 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 تا دو زبر تن تا دو زیر تن تا دو پیش تن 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 دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 طا دو زبر طن طا دو زیر طن طا دو پیش تن طن طن تن را دو زبر رن را دو زیر رن را دو پیش رن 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 نون دو زبر نن نون دو زیر نن نون دو پیش نن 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 لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام دو پیش لن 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 غاد دو زبر غن غاد دو زیر غن غاد دو پیش غن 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 یا دو زبر ین
یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین، ین، یون. شین دو زبر شن، شین دو زیر شن، شین دو پیش شن، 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 شن. جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، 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 جن. کاف دو زبر کن، کاف دو زیر کن، کاف دو پیش کن، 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 کن. قاف دو زبر قن، دو زیر قن، قاف دو پیش قن، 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 قن. خا دو زبر خن، خا دو زیر خن، خا دو پیش خن، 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 خن. غین دو زبر غن، غین دو زیر غن، غین دو پیش غن، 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 غن. حا دو زبر حن، حا دو زیر حن، حا دو پیش حن، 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 حن. عین دو زبر عن، عین دو زیر عن، عین دو پیش عن، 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 عن. ہا دو زبر ہن، ہا دو زیر ہن، ہا دو پیش ہن، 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 ہن. حمزہ دو زبر ان، حمزہ دو زیر ان، حمزہ دو پیش ان، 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 ان.